اگه دوست داری یه جور دیگه زندگی کنی به تهران، تا اون میدون آزادی بگی نیما بحری منو خبرم میکنم. اومدم منو ببری پیش نیما. فکر نمی‌کنم ایده خوبی باشه. باریکلا. آدما خودشون تعیین میکنن ذهنشون دنیا رو از طبق چندم ببینه. از وقتی که دنبال هاچبک قرمز بودی میشناختم. من که دوست دارم همون راهی رو برم که شما رفتی، همون آدمی بشم که شما میگین. ولی به شرط اینکه یادت نره این دنیا همه چیزش میدونستونه. بده. ببینم حالا نیما برای همه انقدر دست و دل بازه. شدی اسپانسر نوازنده های زن؟ وقتی یه بابایی 45% سهام یه بانکو داره، 4 تا سیت هم توی مدیره داره، یعنی تا آخر این هفته کاری که میگه باید انجام بشه. اگه نمیتونی انجام بدی برو واسه گوشه خیابون دنبال یه شغل جدید. بدو. نیما بهری داره با سخت بازی تجارت میکنه، بانک میخره. جون آدم باهوشیه. این قضیه که تو کارتن شایعه نیست. طرف خیلی هم جدی. لااقل مجوز شنود بهم بدی. نمیشه همینطوری رفت تو حریم خصوصی مردم. نتیجه کاری که شهرام خواست و زود بفرست واسه برنامه. منتظرم. آقازاده میخوام یه کاری بکنم حرف همه مردم شهر غیرت مردت باشه. چادر چقدر بهت میاد؟ مانلی هرچی بپوشه بهش میاد. دیدم که میگم. روزی که دست این دختر رو گرفتی و باهاش نشستی پای سفره عقد میدونستی ماجرا از چه قراره. شهر بازی که نیست اینجا، جنگه. قاعده قانونش هم خیلی گونه تر از مغزت بره. این گند از تو شروع شده. آدم وقتی دینی به کسی داره باید تا آخرش رو صاف حامد دنبال نیماست، بعدش هم نوبت آبروی منه. این بازی عین دومینو میمونه. یه مهرش که بیفته بقیه مهران باش میخورن زمین. بالاخره که یه روز میفهمی چی کاره ای، با کیا بودی. الان وقتشه. عشق میکنم. آقازاده این فقط مشکل تو نیست، منم مهمسم. به خاطر ناموس مراقب باش. این چه بلایی داره دختر سر ما میاره. بازی با ناموس مردم تاوان داره آقای بهری. انقدر عوضی بودن اذیتت نمیکنه؟ حلال حروم میکنه میگم از پامه کردم. گوه خود. خدایا به فریادمون برس. به من بی غیرت جواب بده. بردن فقط یه قانون داره. اونم بردن. آقازاده طراح، نویسنده و تهیه کننده حامد انقا. این قصه با خون تموم میشه. کارگردان بهرنگ توفیقی. آقازاده.